مسئله 355 توی این مسئله میگه که این وزنه 120 کیلوگرمی با این کابل‌های آبی و آسی و عادی در حال تعادل نگه داشته شده. مقدار کشش رو توی این کابل‌ها به دست بیاریم. خب میتونیم سه تا نیرو توی این کابل‌ها به دست بیاریم و تعادل استاتیکی رو در جهت‌های x و y و z بنویسیم. ابتدا میام محور مختصات رو مشخص میکنم اینجا که بتونیم مسئله رو حل بکنیم. پس یه محور مختصات گرفتم به این شکل. این محور رو میگیرم x، این رو میگیرم y و این محور رو میگیرم z. خب حالا میام برای تک تک نیروها، تک تک کابل ها نیروهای داخلشون رو می نویسم. برای منظور لازمه بردار یکه رو پیدا بکنیم. برای کابل آبی اول بنویسیم. برای کابل آبی از نقطه A به سمت نقطه B حرکت می کنم و مقادیر رو می نویسم. خب لازمه که 2.5 K در جهت Z حرکت کنم. پس 2.5 K و بعدش در جهت مثبت X، در جهت مثبت x به مقدار نیم متر برم. پس به اضافه با نیم i و بعدش هم در جهت منهای j به مقدار 1.5 برم. پس منهای 1.5 j، منهای 1.5 j. خب حالا اندازه بردار آبی رو حساب کنیم. اندازه بردار آبی می شود رادیکال 2.5 به توان 2 به اضافه نیم به توان 2 به اضافه 1.5 به توان 2. خب اندازه رو حساب کنیم. میشه 2.5 به توان 2 به اضافه نیم به توان 2 به اضافه 1.5 به توان 2 می شود 8.75. رادیکال هم ازش بگیریم میشه 2.96. 2.96. خب حالا مقدار کشش در کابل آبی رو میتونم بنویسم. مقدار کشش در کابل آبی تی آبی میشود، خب میشه 2.5 تقسیم بر 2.96. 2.5 تقسیم بر 2.96 میشه ممیز 85 صدم کی. خب ابتدا آی رو بنویسمش. آیش نیم هست که ترتیبش هم قشنگتر بشه. نیم تقسیم بر 2.96 میشه ممیز 16 صدم آی. پس ممیز 16 صدم آی منهای با. برای جی بنویسیمش میشه 1.5 تقسیم بر 2.96 میشه منهای با ممیز 51 صدم جی و برای کی هم 2.5 تقسیم بر 2.96 شد ممیز 84 صدم ممیز 84 صدم کی. خب این مال تی آبی. حالا بریم سراغ تی آسی. برای آسی من با رنگ قرمز بنویسمش. برای آسی خب از آ قراره که 2.5 متر بیایم بالا. پس میشه 2.5 کی. بعدش مستقیم بریم تا نقطه سی، یعنی مقدار 1.25 صدم. پس می نویسم منهای در جهت منفی x داریم حرکت میکنیم. منهای با 1.25 صدم آی. اینم نقطه سی. خب اندازه شو حساب کنم. اندازه مقدار سی رو آسی رو اندازه بردار آسی می شود رادیکال 2.5 به توان 2 به اضافه 1.25 به توان 2. خب 2.5 به توان 2 به اضافه 1.25 به توان 2. رادیکال هم ازش بگیریم میشه 2.8 می شود 2.8. خب حالا میتونم بردار تی آسی رو بنویسم. تی آسی می شود 1.25 تقسیم بر 2.8 اندازه بردار تقسیم بر اندازهش میشه 1.25
1/25 تقسیم بر 2/8 میشه ممیز 45 پس منهای 45 آی و 2.5 رو تقسیم بر 2/8 بکنیم میشه 89 به اضافه با 89 کی. این هم تی آسی. خب بریم سراغ تی عادی. برای عادی بنویسیم حالا عادی. برای عادی دوباره 2.5 در جهت مثبت کی حرکت کنیم، پس 2.5 کی. بعدش بیایم از این سمت تا اینجا می شود 2 متر در جهت جی حرکت کنیم، پس به اضافه با 2J و بعد از این سمت بیایم به مقدار نیم متر، پس به اضافه با نیم آی. خب اندازه بردار رو بگیریم. اندازه بردار عادی می شود رادیکال 2.5 به توان 2 به اضافه 2 به توان 2 به اضافه نیم به توان 2 2.5 به توان 2 به اضافه با 2 به توان 2 به اضافه با نیم به توان 2. رادیکال هم ازش بگیرم می شود 3.2 24 صدم. 3.24 صدم. پس حالا میتونم تی عادی رو بنویسم. تی عادی می شود نیم تقسیم بر 3.24 نیم تقسیم بر 3.24 می شود 15 صدم ممیز 15 صدم آی. برای جیش هم که 2 داریم 2 تقسیم بر 3.24 صدم می شود به اضافه با ممیز 62 صدم جی و برای کیش هم می شود 2.5 تقسیم بر 3/24 می شود 77 صدم به اضافه با ممیز 77 صدم کی. خب دقت کنید که تی عادی در اصل میشه کشش عادی. تی عادی در این بردار یکه برای آسی هم میشه این بردار یکه در تی آسی و برای آبی هم میشه این مقدار در تی آبی. کششش ضرب در این بردار یکش. خب حالا میام تعادل می نویسم در جهت x, y و z. میگم که در جهت x سیگما f x برابر با 0. خب در جهت x چی داریم؟ در جهت x لازمه که مؤلفه I از تی آبی که هست ممیز 16 یا تیش رو هم بنویسم ممیز 16 صدم تی آبی با مؤلفه آی آسی منهای ممیز 45 صدم تی آسی و مؤلفه آی عادی یعنی این مؤلفه به اضافه با ممیز 15 صدم تی عادی مساوی با 0 باشه. خب این یه عبارت. برای عبارت بعدی سیگما اف وای برابر با 0. سیگما اف وای برابر با 0 چی میشه؟ میشه که مؤلفه جی تی آبی یعنی منهای با 51 صدم تی آبی بایستی تی آسی مؤلفه جی نداره، تی عادی هم مؤلفه جی داره، پس به اضافه با 62 صدم تی عادی برابر با 0 بشه. و برای ترم بعدی سیگما اف زد برابر با 0. خب در جهت زد چی داریم؟ لازمه که مؤلفه زد تی آبی یعنی ممیز 84 صدم تی آبی با مؤلفه زد تی آسی به اضافه با 89 صدم تی آسی و مؤلفه زد تی عادی پس به اضافه با ممیز 77 صدم تی عادی. همینطور یه نیروی وزن هم داره، یعنی اینجا ما 120 کیلوگرم هم رو به پایین داریم در جهت زد، پس بایستی این رو هم توی قسمت در تعادل در جهت زد تأثیرش بدیم. پس منهای با 120 ضرب در 9 و 8
برابر با 0 باشه. خب حالا ما 3 تا معادله داریم و 3 تا مجهول تی آبی و تی آسی و تی عادی غالبا بایستی از توی این روابط به دست بیاد. برای اینکه این معادله ها رو حل بکنیم روش های مختلفی داریم. 3 معادله 3 مجهول. من از روش طولانی تر میرم برای اینکه از روش های ماتریسی استفاده نکنم، ولی از روش طولانی تر میریم که دانشجوها هم آشنا بشن با این روش جایگذاری. خب میام از این رابطه مقدار تی مثلا آبی رو بر حسب تی عادی به دست میارم. یعنی می نویسم تی آبی برابر است با خب تی آبی رو من میبرم سمت دیگه تساوی، ولی این 51 صدمه رو نگه میدارم، یا بگیم دو طرف رو تقسیم میکنیم به 51 صدم. یعنی تی آبی میشود ممیز 62 صدم تقسیم بر ممیز 51 صدم، میشه 1 ممیز 22 صدم. پس 1 ممیز 22 صدم تی عادی. پس تی آبی مقدارش شد 1 ممیز 22 صدم تی عادی. حالا میتونم این رو توی این دو تا رابطه جایگذاری بکنم. می نویسم ممیز 16 صدمه ممیز 16 صدمه تی آبی، ممیز 16 صدمه تی آبی. به جای تی آبی میذارم 1 ممیز 22 صدم تی عادی. پس ضرب در 1 ممیز 22 صدم تی عادی منهای با ممیز 45 صدم تی آسی به اضافه با 15 صدم تی عادی برابر با 0. خب میتونیم این رو سادهش بکنیم. تی عادی و تی عادی رو با هم دیگه ساده بکنیم ببینیم چه رابطه‌ای به دست میاد. ممیز 16 صدم ضرب در 1 و 22 صدم تی عادی داریم، میشود ممیز 19 52. یه 15 صدم هم داریم، پس به اضافه 15 صدم میشه ممیز 345 ممیز 35 صدم. پس سادهش که بکنیم میشه منهای با 45 صدم تی آسی به اضافه با 35 صدم تی عادی برابر با 0. خب این رابطه رو داشته باشیم. قرار شد رابطه آبی رو تو رابطه پایین هم جایگذاری بکنیم. توی رابطه پایین جایگذاری کنم میشه ممیز 84 صدم ضرب داره به جای تی آبی این مقدار رو قرار میدم 1 ممیز 22 صدم تی عادی به اضافه با ممیز 89 صدم تی آسی به اضافه با ممیز 77 صدم تی عادی منهای 120 ضرب در 9.8 برابر با 0. خب میتونم دوباره این تی عادی ها رو با هم دیگه ساده کنم یا جمع و تفریق بکنیم. میشه ممیز 84 صدم ضرب در 1 ممیز 22 به اضافه با ممیز 77 صدم میشه 1 ممیز 8. پس میشه ممیز 89 صدم تی آسی، این رو بنویسمش، ممیز 89 صدم تی آسی به اضافه با 1 ممیز 8 1 ممیز 8 تی عادی منهای 120 ضرب در 9.8 بکنیم 120 ضرب در 9.8 میشه 1176 منهای 1176 برابر با 0. خب این هم یه رابطه. خب حالا میتونم دوباره الان دوتا رابطه ای که دارم رو توی هم جایگذاری بکنم. یعنی میام از رابطه بالا از این رابطه تی مثلا فرض کنید عادی آسی رو پیدا میکنم. تی آسی مقدارش میشه چقدر؟ میره اون طرف تساوی میشه ممیز 35 صدم تقسیم بر ممیز 14 میشه 875. پس تی آسی میشه ممیز 875 صدم تی عادی. خب این هم یک رابطه. حالا این رابطه رو توی رابطه پایین جایگذاری میکنم. جایگذاری بکنیم. توی رابطه پایین جایگذاریش بکنیم. این مقدار رو میشود به جای تی آسی جایگذاری میکنم میشه ممیز 89 صدم ضرب در تی آسی. تی آسی بوده ممیز 875 پس ضرب در ممیز 875 تی عادی
به اضافه 1.8 تی عادی مساویه با این 1176 رو میبرم سمت دیگه تساوی 1176. خب میتونم از این رابطه تی عادی رو به دستش بیارم. تی عادی میشود 1176 تقسیم بر 89 صدم ضرب در 875 به اضافه 1.8. تی عادی می شود 456 نیوتن. خب تی عادی به دست اومد، میتونم جایگذاری بکنم توی این رابطه و تی آسی رو پیدا کنم. تی آسی چقدر میشه؟ خب اگه تی عادی رو 456 داشته باشیم ضرب در ممیز 875 که بکنیم میشه تقریبا 399 نیوتن. این هم تی آسی. حالا که تی آسی و تی عادی به دست اومده میتونم بیام و از مثلا فرض کنیم این رابطه به دست استفاده بکنم. تی عادی رو جایگذاری بکنیم اینجا و تی آبی رو پیدا بکنیم. تی آبی می شود تی عادی که هست 456 ضرب در 1 ممیز 22 می شود 556 ممیز 3 نیوتن. این هم مقدار تی آبی برای این مسئله. پس سه تا کشش کابل با تعادلگیری حول x, y و z در جهت محورهای x, y, z به دست اومد.